خب بچه‌ها، برای دوختن یه همچین دامن خوشگلی ما یه احتیاج به یه الگوی دامن داریم، یا هم الگوی قسمت کمر به پایین بالا تنمون داریم. ببینید الان من پارچم یه کوچولو کشم هست. این یه ذره کش بودن پارچه من کمک میکنه که من راحت بتونم این دوتا پنسه پشت جلو رو از پهلو رد کنم. نه چون پارچم ته داره اصلا مهم نیست، میتونم بگیرم پنسه. الان بحث ما اونجا نیست. پس یه الگوی جلو، یه الگوی پشت. اگرم بلد نیستیم ببینید تو قسمت کمر 1/4 دور کمر به اضافه 1 به اضافه اندازه پنسم اومدم جلو، از باسنم 1/4 دور باسن به اضافه 1 تو قسمت جلوه. این بچه اومدم بیرون، خطشو کشیدم تا پایین صاف. پشتم همینطور 1/4 دور کمر، منهای 1 به اضافه اندازه پنسم اومدم تو خط کمر، تو خط باسنم 1/4 دور باسنم، منهای 1 اومدم خطشو کشیدم. و چون الان عرض این کاغذ 50 سانت بود و دور باسن منم 100 بود، این کاغذ اندازه الگوی من شد. وگرنه فکر نکنید که این بریدم و اتفاقی اندازه شد. الان تا اینجاش من کار ندارم. من خط باسنم رو مشخص میکنم بچه. از خط باسنم هم رو الگوی جلو هم رو الگوی پشت 3 سانت میرم بالا. 3 سانت از خط باسنم رفتم بالا. تو الگوی جلو انتهای اول قد دامنتون رو باید مشخص کنید. این قد دامن من 70. تو الگوی جلو از وسط خط جلو CFم 7 سانت اومدم داخل. توی پشتم از وسط پشت 7 سانت اومدم داخل. خب این خط رو بچه‌ها به اندازه 20 سانت صاف امتداد میدم میاد بالا به این حالت. ببینید همون 7 سانت رو نگه میدارم تا یه 20 سانت اول صاف میام بالا، از هم جلو هم پشت. ببینید خب مابقیش رو، اون 3 سانتی رو که مشخص کرده بودید از خط باسن، ببینیم اینو دیگه با هم میتونید با خطکش هلالش کنید، هم میتونید با دستتون. ببینید به این حالت، به این حالت یه فرم هلال بهش میدید. نگاه کنید کاملا دل بخواه خودتونه دیگه. حالا من با دست کشیدم. این دایره رو میبینی، این قسمت باید در بیاد. خب و بعد من شروع میکنم این هر کدوم رو به 3 قسمت 4 قسمت. ببینید الان مثلا فاصله اینا هر کدوم 18 سانت 17 سانته. خب من اگه بخوام 3 قسمتش تبدیل کنم، هر 6 سانت 6 سانت و 6 سانت میکنم و این رو تقسیم میکنم به 3 تا تیکه مساوی به این حالت که بتونم بینشون رو عوضمان بدم. اگر پارچتون بچه ها اندازه بود، یعنی داشتید پارچه که اصلا خط پهلو رو سوا نکنید، خب همین کمک میکنه که کارتون خیلی خوشگل تر بشه. ولی اگر پارچتون کم بود میتونید خط از اینجا از خط پهلو سوا کنید، یعنی درز بخوره وسط پهلوتون. هم میتونه درز بخوره، هم میتونه درز نخوره. این دیگه به میزان پارچه‌ای که شما دارید برمیگرده. من حالا میبرم ببرم بندازم روی پارچم. اگر پارچم جواب داد که اصلا پهلوشو درز نمیدم، خب خوشگل ترم میشه. اما اگر پارچم جواب نداد مجبورم از خط در پهلو ببرم، این تیکه رو 2 تا در بیارم، این تیکه رو 2 تا. اول الگو رو در بیارم دیگه. حتی من جدا هم نبردم اینا رو عوضمان بدم و چسب بزنم. میارم میذارم رو پارچم، باز میکنم. هر چقدر که پارچم بهم اجازه بده همونقدر بهش دورش رو با فاصله 1 سانت میبرم، پایینش هم که اضافه دوختش رو میذارم. این کمک کرد به من که بچه درز پهلو نداشته باشه تو این قسمت. تو قسمت بالا داره ها، تو قسمت پایین نداشته باشه. اینم برش بزنم. خب بچه یادتون باشه درست اینجا رو یه چرت بدید اینجا، که بدونید اینجا باید به اون درز پهلو وصل بشه. بقیه کارم که با یه فاصله‌ای بریدم. بریم برای دوخت. خب بچه همینجور که الگو میبینید روی پارچه است، هنوز بر نداشتمش، من این تیکه بالا رو پوستیش کردم، کاغذ پوستی گذاشتم، چون دیگه عوضمانی که دادم به الگو رو دیگه نمیتونم الگو رو در بیارم جا به جا بشه. به همون اندازه عوضمان من پوستی کردم. عرض کارش تقریبا عرض کارمون 7 سانته.
به این حالتش هم تقریبا 30 سانته. خب 15 سانت جلو 15 سانت پشت، پس 7 سانت در 30 سانت. به این حالت دوستی میکنم، الگو میکنم. بچه‌ها من 4 تا از این در آوردم. پارچم کم بود، آسترش رو از یه تیکش آستره، یه تیکش روی آسترش رو از رنگ کرمی در آوردم، یه کرمی در آوردم. پس 4 تا با زاپاس دوخت از این در آوردم. از این زونیکس های گرم بالا هم میخوام. این زونیکس های گرم بالا داشتم، 2 تا در آوردم. فقط فرقش اینه که برای اونا دور تا دورش رو زاپاس دوخت میذاری، برای زونیکستون ببینیم فقط قسمت پایینش رو زاپاس دوخت میذارید. نگاه کنید، قسمت بالاش رو زاپاس دوخت نمیذارم. پس قسمت پایینش رو زاپاس دوخت گذاشتم. حالا اینا رو اول میدوزم، بعد این زونیکس رو سرش رو حتما با فندک باید بسوزونید نرم شه، یا نوار اریب کتان بدوزید که بدن رو اذیت نکنه. بعد اون وقت بهتون میگم چیکار کنید. اینو من بهتون گفتم قسمت بالاش رو برای زونیکس زاپاس دوخت نذارید، خب چون نمیخوام بره تو درز بالا. ولی قسمت پایینش رو گفتم زاپاس دوخت بذارید. این قسمت پشت کار که آستریتونه، زونیکس رو میارید میذارید روش و یه دوخت میرید برای اینکه زونیکس هی جا به جا نشه. یه دوخت همجوری معمولی، ببینید یه دوخت اینجوری روی زونیکس میری. الان من این زونیکس رو گذاشتم داخل قسمت آستری، میبینید یه دونه دوخت رفتم. ولی قسمت بالاش که بهتون گفتم زونیکس زاپاس دوخت نداره که از اینجا بخواد بزور بیاد بیرون و اذیت بکنه پارو، اما قسمت پایینش زاپاس دوخت داره. قسمت پایینش زاپاس دوخت داره چون لازم داریم، باید یه سانتی با پارچمون با لباسمون با این قسمت کارمون بره داخل درز که بگیره بکشه بیاره کارو بالا. پس شد چی؟ پس اول زونیکس رو به قسمت آستر یه دوخت میرید به این حالت. خب میبینی الان رو قسمت آستره یه دوخت رفتم، اتو زدم، برگردوندم. لبه کار رو هم اول سردوز میکنم با شم، اگر یا فندک داشتین لبش رو بسوزونید نرم شه و یه نوار اریبم لبه کار بدوزید. اینو زونیکس رو یه لایه دوختم به زیری، بعد برگردوندم لبه کارم همینجوری که میبینین نوار اریب دادم. بچه درسته زونیکس خیلی توی کارا به ما کمک میکنه و حتی تو یقه ها تو آستینا خیلی خوبه، ولی خیلی باید مراقبش باشین. خیلی خشن و ضخیم و سخته و اذیت کننده است. حتما باید 2 تا سرش رو ببینید. الان این سرش هم دوباره نوار اریب دوختم که اذیت نکنه. حالا یه نکته اینجا ببینید بچه‌ها، من الگو رو اینجوری گذاشتم، کاغذ رو پوستی کردم و اینو دوختم. خب ولی اینجوری دوخته نمیشه، یادتون باشه این برعکس دوخته میشه. ببینید الان اینجوری بخوام بدوزم، این قسمت لبه کار من بیرون به سمت بالا نمیره. ببینید برعکس میدوزمش به این حالت. متوجه شدین که چی کار کردم؟ در از اون تیکه بالا که پهن‌تر بود رو انداختم به قسمت لبه کارم. ببینید این خودش باعث میشه که زونیکس هول میده کار رو و میاد بالا به این شکل. خب حالا میریم چیکار میکنیم؟ اولین کاری که میکنیم اینه که من میرم اول درزای پهلو رو میدوزم، زیپ پشتم رو میدوزم، ساسون هامو میدوزم. من بهتون گفتم من ساسون هامو میدوزم به خاطر اینکه یا میدوزم یا از پهلو رد میکنم، ولی چون پارچم طرح داره میتونم بدوزمشون، مشکلی برای من پیش نمیاد. ولی شما اگه پارچتون کش بود میتونید از پهلو ردش بکنید. پس اول پنسامو میدوزم، درز پهلو رو میدوزم، زیپ پشتم هم میدوزم. بیام بهتون بگم چیکار میکنم. از زیبایی های لباس وقتی که ساسون داره اینه که ساسون انتهاش قشنگ باز باشه و قلمبه نشه. خب حالا چه ساسونتون رو از انتهاش از بالا بدوزین چه از انتهاش بدوزین فرقی نمیکنه، اما من میگم برای کسایی که مبتدی ترن از انتهای ساسون شروع کنن بدوختن. خب بچه برای اینکه بتونید که یه ساسون خوب بدوزین اصلا لازم نیست که کاربن بکشین. بالای ساسون رو 2 تا چرت دادم، انتهای ساسون هم یه دونه سنجاق زدم. خب از انتهای ساسون بالای ساسون که 2 تا چرت ها رو میارم میذارم روی هم دیگه بدونم که انتهاش کجاست. خب ابتدای ساسون و این سوزنم همینجوری بمونه توی پارچه. نگاه کنین انتهای ساسون یعنی پایین ساسون رو میارم، سوزن چرخم رو میذارم داخل میبرم تو. ببینید به این حالت. خب پایه رو بلند میکنم و درست انتهای ساسونم رو میارم ماماس میکنم با سوزنم. هنوز سوزن تو پارچه نرفته ها. و بعد
از همینجا شروع به دوختن میکنم. این کمک میکنه که دیگه آخرین بخیه‌ای که الان توی انتهای ساسونتون میخوره خیلی موماس باشه با کارتون و یه دفعه نشکنه بیاد بیرون. ببینید نتیجه کار رو، ببینید چقدر انتهای ساسونتون تمیز و صافه. با یه اتو دیگه کاملا انتهاش صاف میشه، دیگه باعث نمیشه که اینجای ساسون قلمبه بشه. ببینید من الان تیکه تیکه اصلی کار رو من الان دوختم. خب زیپش هم دوختم. حالا باید بیام اون قسمت پهلوها رو بس کنم. قبل از که قسمت های پهلوها رو بس کنم، این قسمت ها رو میذارم توی محلی که قرار دوخت بشه و بعد تیکه های پهلو رو بهش میدوزم. پس اولینو میدوزم، بعد اون رو میدوزم. خب بچه ببینید من یک سمت کار رو دوختم. ببینید این قسمتی که زونیکس خورده چه حالت بامزه‌ای به کار میده. حالا بعد بپوشم تو تنم هم شما ببینید خیلی مدل بامزه‌ای میشه وقتی که دوخته میشه. خیلی خوشگل وای میسته تو خط پهلو، مخصوصا برای کسایی که باسن‌های کوچیک دارن. تو ناحیه باسن یه مقدار پهن‌تر میکنه کار رو. نکته راجع به دوخت نوار اوریب. ببینید نوار اوریب رو بچه از همین خط وسطش که شکست داره اگر تا بکنید، نگاه کنید همینجور که میبینی یک سمت نوار اوریب 1 میل از اون ورش بلندتره. همیشه همه نوار اوریبا همینجوریه. شما فقط کافیه این سمتی که 1 میل بلندتره رو بندازین زیر کارتون موقعی که نوار اوریب دارین میدوزین و بعد اون حالا میخواین گام دوزی کنید منظورمه، و بعد این سمتی که 1 میل کوچیک‌تره روی کار باشه. خب مسلما شما وقتی که از روی کار لبه کار رو وقت دوخت بزنید، حتما پشت کارتون هم از دوخت نوار اوریبتون روش رد میشه. خب بچه ببینید من این قسمت های پهلو رو دوختم، این قسمت ها رو هم گذاشتم لایه درز دوختم. خیلی بامزه میشه این قسمتش. اگر که زونیکس نداشتین که برای این قسمت استفاده کنی اشکال نداره ها. لایه کاغذی هر دو سمتش رو دو سری لایه کاغذی بچسبونید که پارچه خشک بشه که تقریبا این حالت رو بهتون بده. اما تموم شد. یه چند تا نکته اینجا بگم و تمام. اینکه پارچه های ضخیم رو اولا که بچه‌ها من پارچه‌م 1 متر و 10 بود و برای شلوار گرفته بودم، بعد تصمیم گرفتم دامن بدوزمش، پس در نتیجه پارچه‌م کم بود. همونطور که دیدین نمیتونستم قسمت کمری شلوار رو همونطور که همیشه میدوزم منحنی بدوزم، مجبور شدم صاف بردارم. نکته مهمش اینه که پارچه های ضخیم مثل ژاکارد، مثل پشمی رو تو قسمت کمر وقتی میخواین کمر دامن رو بدوزین بچه‌ها ندینش داخل، حتما لبش رو نوار اوریب بدوزین چون خودش ضخیمه. دوباره که بره تو قسمت کمرش خیلی ضخیم میشه. الان ببینید من قسمت کمر دامن رو نوار اوریب دوختم و وقتی هم که دوخت رو میخواید بزنید برای اینکه دیده نشه از لای درزی که دوختین دوخت روش رو بزنید که از رو هم دوختی دیده نشه. خب اینم دامن ما که خیلی دامن خوشگل و بامزه‌ایه. اگر که خواستید از پارچه ریزشداری این دامن رو بدوزید، یه پارچه لخت داشتین خواستین بدوزین، این تیکه وسط کار رو حتما لایی بدید که ایستایی قشنگتری داشته باشه و اینجا رو تیکه های پهلو رو بیشتر وزمان بدی، وزمان بیشتری بدی که ریزش خیلی خوشگل‌تری داشته باشه. اگر که نه پارچه‌تون مثل پارچه من مثلا خودش خشک بود و آهار داشت که دیگه اصلا اون قسمت وسط هم لایی احتیاج نداره.